دوستان عزیز، امیدوارم که حالتون خوب باشه. من میثم و اینجا کانال میدال دیزاینه. بالاخره بعد از مدت‌ها فرصتش پیش اومد که قسمت جدید آموزشی رو براتون رکورد کنم و به عنوان ایدی براتون داخل کانال یوتیوب آپلودش کنم. امیدوارم که براتون مفید باشه و ازش استفاده لازم رو ببرید. دیگه بیشتر از این وقتتون رو نمیگیرم، بدون معطلی بریم سراغ آموزشمون. ما تو قسمت قبلی با مخراجکاری به روش ریلی آشنا شدیم و یه نمونه هم با هم طراحی کردیم. حالا توی این قسمت قراره که با مخراجکاری به روش گوارسا و چنگ آشنا بشیم و طبق روال آموزشامون یه مثال بزنیم و با هم یه نمونه طراحی کنیم. مخراجکاری به روش گوارسا و چنگ یکی از پرکاربردترین روش‌ها برای سنگ‌های گرد و عموما سایز ریز و متوسطه که توی این روش سنگ‌ها به وسیله یه سری استوانه ریز که از این به بعد بهش چنگ میگیم مهار و نگه داشته میشن. اصطلاح انگلیسی گوارسه میشه بید و اصطلاح انگلیسی چنگ هم میشه پرانگ. برای این نوع مخراجکاری هم دو تا روش رایج وجود داره. روش اول روش قلمخوره. توی این روش مخراجکار با استفاده از قلم و ابزارهای مخصوصی که داره گوارسای ریزی رو از روی سطح طلا بیرون میکشه و روی سنگ میخوابونه. برای این روش ضخامت گوشت زیر سنگ حداقل 1 میلیمتر یا 60 الی 70% قطر سنگ باید باشه. برای طراحی این سبک هم فقط کافیه که طراح سوراخ‌های زیر سنگ رو توی برنامه ایجاد کنه و بقیه کار دیگه به عهده مخراجکاره. نمونهش رو هم اگه بخواید توی تصویر مشاهده کنید، نمونه قلمخور میشه این کار. همونطور که میبینید زیر سنگ کاترش خورده، سوراخش ایجاد شده، دیگه بقیهش به عهده مخراجکاره که از اینجاها با استفاده از ابزاراش اون گوارسه ها و چنگا رو بیرون میکشه و روی سنگ میخوابونه. ضخامت تسمه زیر کارم همونطور که گفتم 1 میلیمتره. اما روش دوم روش چنگ از خوده. توی این روش چنگ به صورت آماده توسط طراح طراحی میشه و بعد از ساختم توسط مخراجکار روی سنگ خوابونده میشه. از خوبی‌های این روش هم میشه به تسریع تو سرعت پروسه مخراجکار و کاهش کسر طلا تو زمان مخراجکاری اشاره کرد. خود این روش هم به دو صورت طراحی میشه، بدون دیواره و با دیواره. همونطور که توی تصویر میبینید این روشه بدون دیواره است و این یکی هم روش با دیواره است. تو روش بدون دیواره پهنای تسمه به اندازه قطر سنگ یا حداقل 5 صدم تا 10 در بیشتره یا 1/10 میلیمتر بیشتره. الان سنگمون سایزش قطرش 1.80، پهنای این تصممون 2 میلیمتره، یعنی 10 در از این ور فاصله داره، 10 در هم از این ور. ضخامت گوشت زیر سنگ رو هم که برای این کار 1.80 65-70 اگه بگیرید کافیه. همونطور که من 70 گرفتم الان. این هم که میشه روش دیواره دارش. همونطور که میبینید سنگ و دیواره 10 در فاصله دارن. پهنای تسمه های یا پهنای دیواره ها 5 دهم میلیمتر یا 50 دره. گوشت زیر سنگ رو هم که همون 70 باید گرفته بشه برای سنگ 1.8. اگه سنگ 1.20 یا کوچیک‌تر اگه خواستید بچینید روی کارتون، دیگه کمتر از 60 در یا 6 دهم میلیمتر نباید ضخامت کارتون بشه. هرچی سنگتون بزرگتر که میشه دیگه باید اون طبق استانداردش حساب کنید، یعنی 60 تا 70% از قطر سنگ. حالا که با این روش‌های مخراجکاری آشنا شدیم، میریم که یه انگشتر اترنیتی بند با هم دیگه طراحی کنیم، شبیه همون انگشتری که توی قسمت قبلی طراحی کردیم، فقط اون با روش ریلی طراحی شده بود. این سری می‌خوایم با روش سنگ و چنگ طراحیش کنیم. برای شروع طراحی این انگشتر اترنیتی بندمون ابتدا یه رینگ ریل میاریم به سایز 55، سپس یه پروفایل براش میسازیم، F6 رو میزنیم، پروفایل پلیسر رو اجرا میکنیم. از این قسمت پروفایلمون رو انتخاب میکنیم، یه پروفایل مستطیلی ساده که توی حالت دیفالت برنامه نیست، باید خودتون بسازید و سیوش کنید. اینجا پروفایل مستطیلی رو ایجاد میکنیم، پوزیشنش رو میذاریم روی پایین انگشترمون، عرض یا همون پهنه پروفایلمون رو روی 3 تنظیم میکنیم. قراره که سایز سنگمون 1.80 باشه، 10 در از اون طرف باید با دیوار فاصله داشته باشه، 10 در هم از این طرف، که با مجموع 1.80 میشه 2 میلیمتر. 50 تا هم که
پهنای دیواره هامونه 50 تا این ور 50 تا اون ور. 1 میل هم دیواره هامون میشه، به اضافه اون 2 میل میشه 3 میل. پس پهنای رکاب انگشترمون رو اینجوری حساب میکنیم. پهنای پروفایلمون شد 3، ارتفاع پروفایلمون رو هم میذاریم 1.5. بقیه گزینه ها رو میذاریم همین دیفالت بمونه. اتو سویپ رو روشن میکنیم که سویپ کارمون رو هم برامون بزنه به همین راحتی. بعد از ایجاد رینگمون نوبت چیدن سنگمونه روی کار. برای چیدن سنگ اول یه صفحه باید اکسترکت کنیم از روی کارمون. صفحه روی کار رو اکسترکت میکنیم حالت کپی یس. لایش رو عوض میکنیم، صفحه رو رکاب انگشترمون رو قفل میکنیم، لایش رو یه خط میخوایم وسط این صفحه که بتونیم روش سنگ بچینیم. برای این کار میایم تو منوی کر، از قسمت زیر مجموعه فرام آبجکت اکسترکت آیزوکرو رو اجرا میکنیم، وسط این صفحه خط ایجاد میکنیم. حالا بعد روی این خطمون سنگ بچینیم. میایم تو نمای فرانت، F6 رو میزنیم، دستور F6 رو میزنیم، این صفحه برامون باز میشه. جامان کرو رو اجرا میکنیم، دستورش رو، پنجرهش توی قسمت داینامیک کامند باز میشه. حالا بعد این گزینه ها رو تنظیمشون کنیم. استارت پوزیشنش روی 0، اند پوزیشن روی 1. کات سنگمون باید همین دایموند باشه، شیپش رو هم روی همین راوند بذاریم. سایز سنگ رو اینجا انتخاب میکنیم که گفتیم 1.80. میایم گزینه های بعدی. پلیسمنت، گزینه پلیسمنت رو باید تنظیمش کنیم. چجوری باید تنظیم کنیم؟ سنگمون گفتم که باید تو سطح سنگ، تاج سنگمون باید با سطح انگشترمون 10 در اختلاف داشته باشه، یعنی 10 در پایین تر باشه. یعنی این سطح روی سنگ 10 در از این صفحه توسیه باید پایین تر باشه. تو نمای فرانت گزینه پلیسمنت این گزینه رو تغییرش میدیم. فکر کنم -40 خوب باشه. آره -30 هم سطح میشه، 10 درم میره پایین تر میشه -40. -40 10 در الان رفت داخل تر. گزینه های دیگر رو هم تنظیم میکنیم. این اسپیسینگ باید 1 باشه. اورینتیشن متد روی متد اوریجین باید باشه، اوکیه. بقیه گزینه ها رو هم دست نمیزنیم و دیفالتش اوکیه. کلیک راست یا اینتر دستور اجرا میشه. همونطور که میبینید سنگامون اومدن. اگه بزنیم رو حالت گوست راحت تر میتونیم سنگ ها رو ببینیم. خب حالا که سنگ ها رو چیدیم باید بریم قابش رو در بیاریم، قاب سنگ ها رو یا همون دیوارها رو براش جوری بسازیم. دیوارها هم گفتیم که ضخامتاشون یا پهناشون باید 50 باشه. پس خط لبه صفحه رو 50 تا آفست میدیم رو به این و این خطی که سنگ چیدیم روش رو هم دیگه نیازی نداریم. این رو هم میتونیم میرورش کنیم به این سمت، صفحه توسی رو انتخابش کنیم، اسپلیت کنیم با این دوتا خطی که آفست شد. یک بار دیگه با این خطوط قسمت وسط رو نگه میداریم و بقیه رو پاک میکنیم. حالا این صفحه توسیمون آفست میخوره و تبدیل به کاترمون میشه. چقدر باید آفست بخوره؟ به اندازه ای که 10 در از این سندانچه سنگ بیاد پایین تر. ببخشید از این لبه فارسی سنگ بیاد پایین تر، یعنی تقریبا تا اینجا. حالت آفست روی بود ساید لوز یس، سالید یس. فکر میکنم همین 50 آفست بخوره اوکی باشه. آره همین 50 آفستش میدیم. پس اینم شد به عنوان کاتر. میتونیم رنگش رو هم نارنجی بزنیم. حالا کاتر رو از این کار کم میکنیم. میایم تو منوی سالید، بولیان دیفرنس، کاتر انتخاب، دستور اجرا. به این صورت که میبینید قاب سنگمون رو هم در آوردیم. تو قسمت بعدی یا تو مرحله بعدی میتونیم شل زیر کارمون رو بزنیم. ضخامت گوشت زیر کارمون، زیر سنگمون، برای سنگ 1.8 گفتم 65-70 کافیه. حالا این سری 65 میزنم. شل 65. بله. زیر کارمون رو هم خالی کردیم. الان وقتشه که بریم چنگ های کارمون رو هم بذاریم و بعد کاترش رو بزنیم.
سنگا رو انتخاب میکنیم، F6 رو میزنیم، پرانگ پلیسر رو انتخاب میکنیم، پنجرش اینجا تو قسمت داینامیک کامند باز میشه. گزینه‌هاش رو تنظیم میکنیم. اول از همه نج رو میتونید 15 هم بذارید، ولی پیشنهاد میکنم بین همیشه 20 بین 25 تا 35، حالا یا 20 تا 35 این نج رو تنظیمش کنید. من خودم الان توی این کار 20 میذارم. قطر چنگمون یا پرایم دایمترمون رو میذارم روی 65. این ابعاد و اندازه چنگ ها، ارتفاع چنگ، قطر چنگ، اینا یه استانداردی داره، استاندارد جهانی داره. من استاندارد جهانیش رو عکس عکسش رو میذارم براتون داخل کانال تلگرام. میتونید توی کاراتون از اون جدول استفاده کنید. برای سنگ 1.80 توی اون جدول گفته که استاندارد قطر چنگ باید 65 باشه. ارتفاعش هم باید 65 باشه به صورت استاندارد. ولی توی این کار ما ارتفاع چنگ رو تقریبا 10 در 20 در 10 در بالاتر بیشتر از سطح مقطع کارمون میگیریم که بعد از پوست و پرداخت هم سطح بشن. به این شکل. دیگه گزینه بعدی که باید تنظیم کنیم، از این سمت هم اگه نگاه کنید از داخل کار چنگ ها بیرون زده. این حالت نباید پیش بیاد. میایم تو نمای فرانت، گزینه پرانگ دپث رو میکشیم یکم میاریم این برتر تا اینجاها کافیه که هم داخل گوش باشه هم بیرون نزده باشه. به این صورت دیگه چنگاش دیگه گزینه خاصی نداره. اینتر رو میزنیم، چنگ ها برامون ساخته شدن. حالا کاتر سنگمون رو میزنیم، سنگ ها انتخاب F6 جم کاتر. کاتر رو هم به همین صورت دیفالت میذاریم بمونه. حالا کار رو انتخاب میکنیم، بولیان دیفرنس، کاتر انتخاب، دستور اجرا. به این صورت که میبینید انگشترمون خیلی راحت و آسون ساخته شد. به همین صورت که مشاهده میکنید. خب حالا برای اینکه رندرش رو هم با هم بگیریم و کارمون توی رندر یکم قشنگتر به نظر برسه، میتونیم این لبه های تیز و این لبه های شارپ رو فیلت بزنیم. تو منوی سالید گزینه دستور فیلت اج لبه رو انتخاب میکنیم. فقط قبل اینکه لبه رو انتخاب کنیم بعد اینو تنظیمش کنید. روی 25 اوکی، لبه ها رو انتخاب میکنیم، دستور رو اجرا میکنیم. به این صورت کلا اگه رندر میخواید بگیرید سعی کنید لبه های تیز رو یه فیلت ریزی بزنید که توی رندرتون قشنگتر نمایش داده بشه. به این صورت حالا میریم که یه رندر ساده رو هم ازش بگیریم و این جلسه رو به پایان برسونیم. خب کادرمون رو میبندیم، تقریبا یه همچین کادری براش اوکیه. بعد همیشه من خودم حساسم روی این کادربندی رندر گرفتن. اندازه این طرف با این طرف باید یکی بشه، بالا و پایین باید یکی باشه. دقیقا باید این کار وسط صفحه قرار بگیره. الان به نظرم این کار وسط هستش تقریبا به این صورت. خب برای رندر گرفتن منوی رندر استودیو رو اجرا میکنیم. این گزینه رو میذاریم روی همین اینتریور. قسمت هایی که قرار فلز باشه یعنی چنگ و خود رکاب انگشترمون انتخابش میکنیم. متریال طلای 14 عیار رو بهش میدیم اپلای. سنگامون هم دایموند، این دایموند به این صورت اپلای اوکی. بک‌گراندمون رو هم اگه بخوایم براش تعریف کنیم میتونیم یه صفحه اضافه کنیم به کارمون، یه پلین رو اجرا میکنیم از سنتر، یه صفحه به این صورت. صفحه رو هم میتونیم بیاریمش زیر انگشترمون قشنگ اینجا. حالا بیایم توی این نما کادرمون رو دوباره تنظیمش کنیم، زاویه انگشتر به این صورت، یه همچین حالتی. خب
خب بعد اینکه اینا رو تنظیم کردیم، رزولوشن رو هم می‌ذاریم روی بالاترین رزولوشن، یعنی 9920 در 80. این رو میتونید روی 200 هم بذارید ولی 150 فعلا کافیه. رندر رو اجرا میکنیم. خب دوستان، اینم از رندر کارمون. با هم دیگه سیوش میکنیم. اینم از رندر کارمون. دیگه چیز دیگه باقی نمونده. امیدوارم که از این آموزش استفاده لازم رو ببرید و دوست داشته بوده باشید این آموزش رو. میخواستم تو این قسمت ساخت انیمیشن رو هم بهتون بگم، ولی خب یکم تایم ویدیو بالا میره و آپلودش برای من سخت میشه. خاطر همین اون رو توی یک ویدیو جداگانه براتون رکورد و روی کانال یوتیوب آپلودش میکنم. امیدوارم هر جا که هستید شاد و پیروز باشید. بدرود.